قسم خوردم سخت نفرت دارم با قوم پرستی و الحمدلله الله مرا. دیگه صفاتشان چیست؟ صفات دیگه شی بود که گناه نمیکنه، اگر گناه شد توبه میکند. دیگه صفاتشان نیست که لا یشهدون الزور، حاضر نمیشن به گناه، به دروغ نمیگن، اذا مروا باللغو مروا کراما. لا یشهدون الزور یعنی این وصف هفتم است از صفاتای بنده‌های رحمان. به شهادت باطل شاهدی نمیتن، دروغ شاهدی نمیتن هیچ وقت. باطل یک بفهمه می گناه نمیگه که کار خوبه، گناه را گناه میگه، باطل میگه. یعنی دایی که ضایع کردن حقوق مردم است، هیچ وقت با باطل شاهدی نمیکنه. با حق، اینمی حق یک کسی دعوا کرده، برو شاهدی بده که حق از این است، از این است. دروغ شاهدی نمیتن. و اذا مروا باللغو مروا کراما، وقتی که میرن به مجالس لغو، در مجلس گناه که تیر میشن، نمیشینن اونجا که عمل با قبیح میشن. یک مجلس است در او گناه، مثلا چی است؟ مجالس لهو ساتیری و قطعبازی و اینی گپاست، از او تیر میشن. یا ای که لهو ساز و سرود است نه؟ ساز و سرود و رقص است و پایکوبی است، از این تیر میشه، نمیشینه اونجا که بیشینه بگویه برو گمش کنیم میرام گوش کنیم. نه، ساز و سرود است، تلویزیون و سریال خراب فیلم انداخته، تیر میشه. یا سینماست، در سینما چیزای بد میپرته، از این هیچ که تیر میشه، تو سر خودتا میگیره. مجلس قمار است، قطعبازی و این گپا و کمسایی و پرتو این تو نمیکنه اینجا جیزگری و گپا کنه که آفرین شاباس چطور شد چنان شد. نه، تیر میشه تو مجلس قمار نمیشینه. غنا در مجلس سرود و موسیقی که حرام. و مر و معارضین یعنی اعراض کننده، مکرمین انفس خود عزت خدا حفظ میکنن از این مجالس. تبری کل کلام او فعل با، هر عمل باطل از او تیر میشه، هر سخن باطل. کل ما یستقبح کسب الانسان، هر چی که بد است چیزی در اسلام تقبیح شده، مثلا دشنام دادن، دشنام نمیته، یک جای دشنام میزنه کسی اونجا کتمونه استاد نمیشه. ذکر النکاح به اسمی فی بعض الاماکن، مثلا نکاح را یاد میکنن، ذکر نکاح به نامش در بعضی اماکن است که نکاح است، ولی سماع اونجا غنا است و ساز و سرود است، قبیح است. به نام نکاح بیایم بریم داروسی نکاح فلانی، دیدی که گناه است برو، هیچ نرو. اول فهمیدی نرو، اگر رفتی که گناه بود برایم تو علاج بده. این کلش در معنای لغوی ازی داخل میشه که مروا باللغو، لغو این گناه، این واجب است که انسان مومن از اجتناب بکند. این را تبری میگه. و والذین یشهدون الزور، امی عید و روزای جشن کافرها را میگن. بعضی سلف تابعین میگه در مجلس روز جشن کافر روز نوروز، مثلا روز کریسمس، روز دیگه دایی حاضر نمیشن. این یا اینی چی از مزار، مثلا جشن مزار و این کارت سخی مرداری و این گپا، دایی تو جایا نمیرن، زیرا مجالس روزای عید کافرات دو حاضر نمیشن. والذین اذا ذکروا بآیات ربهم، حال دیگه صفت هشتمشان وقتی که وعظ داده میشن با آیات ربشان، قرآن برشان بیان میشه، مثل که میال شما گوش میکنین، لم یخروا علیها صما و عمیانا، نمیفتن با آیات قرآن کر و کوری که در گوش خود جای نت عمل نکنه، اعراض نمیکنه، بلکه با گوش